درود بر شما علاقه‌مندان و کنجکاوان عاشقانه ها. انتخاب همسر همواره یکی از سرنوشت سازترین تصمیمات هر انسانی بوده است. ولی آیا معیارهای انتخاب بایستی بر وضعیت کنونی هر فرد اشاره داشته باشد و یا به ظرفیت‌های پنهان و پتانسیل‌های او و امکان رشد آینده‌اش؟ کدام یک؟ امروز به روایت یکی از داستان‌های عاشقانه ایران باستان می‌پردازیم. داستان گلنار و اردشیر. داستان عاشقانه‌ای که نه تنها سرنوشت دو عاشق رو مشخص کرد، بلکه سرنوشت امپراتوری 480 ساله اشکانی رو دگرگون ساخت. برای درک بیشتر قدرت این عشق به تحلیل روانشناختی و رمزگشایی آن می‌پردازیم. ابتدا افسانه را گوش کنید، سپس به تحلیل آن نوش کنید. اردوان پنجم شاهنشاه اشکانی از ایوان کاخ به گلنار می‌نگریست که در حال تدارک امور روزانه بود. او مشاور مخصوص او بود. در این دربار پرتجمل گلنار با فراست و زیبایی و کاردانی بی‌نظیر خود مسیر پرپیچ و خمی را طی کرده بود و از موقعیت خدمتکاری به مقامی استثنایی رسیده بود. گنجینه دار و مشاور شخصی شاه. اردوان چنان به گلنار دل بسته بود که هر روز صبح روزش را با دیدار چهره او آغاز می‌کرد و او را گرامی‌تر از جان خود می‌پنداشت. گلنار در واقع چشم، گوش و قلب شاه بود. گنجینه‌ها، اسرار و تصمیمات مهم شاه در دستان او بود. زندگی او در انحصار این پادشاه پیر و قدرتمند سپری می‌شد تا آن روزی که سرنوشت نگاه او را به سمت دیگری چرخاند. روز گلنار نگاهش از فراز ایوان بلند کاخ به حیاط افتاد. در آنجا جوانی را دید که چون خورشید می‌درخشید. اردشیر بابکان، نوه ساسان. او به عنوان شاگرد و گروگان به دربار اردوان آورده شده بود تا هنر جنگاوری و شاهی را بیاموزد، اما به دلیل حسادت شاهزاده بهمن پسر اردوان به مهتری اسبان تنزل یافته بود. گلنار در آن نگاه اول چیزی فراتر از یک جوان خوشچهره دید. او در چشمان اردشیر آتشی از جاه طلبی، هوش سرشار، شجاعت و سرنوشتی بزرگ را خواند. این نگاه پایان جهان کهنه او و آغاز داستانی بود که تاریخ ایران را برای همیشه تغییر داد. شبی تاریک گلنار با جسارت تصمیمی شجاعانه گرفت. کمندی از بام قصر آویخت و خود را به خوابگاه اردشیر رساند. در آن سکوت شب بر بالین او حاضر شد. اردشیر که از این دیدار ناگهانی حیران مانده بود، نام و نشان او را جست. گلنار با صدایی که ترکیبی از قدرت و شکنندگی بود گفت: من گلنار، دلارام و گنجور شاه اردوانم. شادی و روشن روانی او از من است، اما دل و جانم به مهر تو آغشته شده. در تو نشانه های بزرگی میبینم که دیگران نمیبینند. سرنوشتی که تو خود هنوز نمیشناسی. اگر مرا بپذیری و به من اعتماد کنی، روزگار تاریک تو را به روشنایی خواهم رساند و در کنار تو تا جایی که هیچ کس تصور نمی کند خواهم رفت. اردشیر در آن لحظه نه تنها زیبایی و جسارت او را دید، بلکه هوش راهبردی و وفاداری انتخابی او را نیز درک کرد. او دستان گلنار را در دست گرفت و گفت: من اردشیر پسر بابک، نواده ساسان، تو را میپذیرم به عنوان همراه و همسفرم در این راه پرخطر. اگر سرنوشت یاریم کند، تو در کنار من بر تخت شاهی خواهی نشست. اردشیر دستبند خود را که نشان از ساسان بود برای گلنار باز کرد و بدو داد. گلنار سر بر شانه اردشیر گذاشت و چنین گفت: اردشیر، در جنگ و صلح، در آرامش و سختی همواره کنارت خواهم بود. در آن شب آنها با هم پیمان بستند. چندی گذشت.
بابک پدر اردشیر و فرمانروای پارس درگذشت. اردشیر که امید داشت جانشین پدر شود با تصمیم اردوان در هم شکست. شاه به جای اردشیر پسر خود و جانشین خود بهمن را به حکمرانی پارس گماشت. این تصمیم اردشیر را سخت دلتنگ و خشمگین کرد. آتش نارضایتی در دلش شعله‌ور شد و آرزوی گریز از دربار در وجودش جان گرفت. در همان روزها اردوان که نگران آینده حکومت خود بود، ستاره شناسان و پیشگویان دربار را فراخواند تا طالع او را بررسی کنند. پس از 3 روز نجوم و تفحص، ستاره شناسان با لرزش به حضور شاه آمدند و با ترس گزارش دادند: ای شاهنشاه، ستارگان خبر نگران کننده ای می دهند. به زودی کهتری از نژاد والا بر تخت پادشاهی تو خواهد نشست. این سرنوشت در آسمان نوشته شده است. اردوان از این پیشگویی سخت برآشفته شد، اما نتوانست تشخیص دهد که این کهتر نژاد کیست. او دستور داد این راز را از همگان پنهان نگه دارند، اما گلنار که به گوش و چشم شاه تبدیل شده بود این راز حیاتی را شنید. همان شب او این اطلاعات سرنوشت ساز را به اردشیر رساند. چشمان اردشیر در تاریکی شب درخشید. او فهمید که سرنوشت او را به سوی تختی بزرگتر از پارس می‌خواند. اردشیر که اکنون یقین به آینده درخشان یافته بود، نقشه گریز خود را آماده کرد. او به گلنار گفت: فردا من از این دربار خواهم گریخت و به سوی سرزمین پارس، به سوی سرنوشت خود خواهم رفت. تو در اینجا امنیت و ثروت داری، اما راه من پرخطر است. با من خواهی آمد؟ گلنار بدون لحظه تردید پاسخ داد: اگر با تو به ایران شوم و همراهت به سوی سرزمین در ایران، من توانگر و بر سر کشور افسر خواهم شد. من بنده توام و تا زنده ام از تو جدا نخواهم بود. امنیت کنونی را برای آینده بزرگ با تو رها می کنم. شب موعود فرا رسید. گلنار به ایوان خود بازگشت و با دستان لرزان اما مصمم در گنجینه شاه را گشود. در آن تاریکی او نه تنها طلا و گوهر برداشت، بلکه نماد مشروعیت و قدرت اشکانی را نیز با خود برد. دینارهای طلایی که تصویر شاهان اشکانی بر آن حک شده بود. گوهرهای تاج شاهی که نماد فرح ایزدی بودند. گلنار این گنج را در صندوقی نهاد و با خود برد و سپس به نزد اردشیر آمد. آن دو به استبل شاه رفتند و 2 اسب تیزرو را انتخاب کردند که از اسبان شخصی شاه بودند. اسبانی که برای سفرهای طولانی و سریع پرورش یافته بودند. در سکوت شب آن دو همچون سایه از ایوان شاهی گریختند. اردشیر نگاهی به گلنار انداخت که در کنارش میتازید. در دل مهارت سواری او را ستود. گلنار با خود گنج، راز و وفاداری خود را به سوی سرزمین پارس برد و اردشیر با خود جسارت، جاه طلبی و وعده تاجی نوین را. صبحگاهان اردوان که عادت داشت روزش را با دیدار گلنار آغاز کند، چون او را نیافت سخت برآشفته شد. کاخ را به هم ریخت، اما اثری از او نبود. هنگامی که به گنجینه رفت، دریافت که بخش عمده‌ای از گنج شاهی ناپدید شده. در همان لحظه خبر گریز اردشیر و گلنار به گوش او رسید. اردوان با خشمی سهمگین فریاد زد و گروهی از بهترین جنگجویان خود را تعقیب آن دو فرستاد، اما گویی سرنوشت با آن دو همراه بود. تعقیب کنندگان هرگز نتوانستند اثری از آنها بیابند. اردوان که اکنون هم گنجور و هم راز خود را از دست داده بود، نامه‌ای ملتهب به پسرش بهمن در پارس نوشت و او را از خطر اردشیر آگاه ساخت. اما دیگر دیر شده بود. چرخ تاریخ به حرکت آمده بود. اردشیر با پشتوانه گنج گلنار و یقین به پیشگویی ستارگان به پارس رسید. او ابتدا با استفاده از ثروت به دست آمده اتحادهای محلی شکل داد و پیروان خود را گرد آورد.
سپس در نبردی خونین بر بهمن پسر اردوان و فرمانروای پارس پیروز شد و او را شکست داد. خبر شکست بهمن و ظهور اردشیر به سرعت در سراسر قلمرو اشکانی پیچید. اردوان که اکنون میدانست پیشگویی در حال تحقق است، شخصا با سپاهی عظیم به مصاف اردشیر رفت. در نبرد هرمزدگان در سال 224 میلادی 2 سرنوشت 2 عصر با هم روبرو شدند. اردوان با تمام قدرت امپراتوری 480 ساله اشکانی پشت سر خود داشت و اردشیر با آتش جوانی، حمایت گلنار و یقین به سرنوشت. نبرد سختی بود، اما سرانجام اردشیر پیروز شد و اردوان پنجم، آخرین پادشاه اشکانی، در میدان نبرد کشته شد. با مرگ او سلسله‌ای که نزدیک به 5 سده بر ایران حکم می‌راندند به پایان رسید. اردشیر بر تخت پادشاهی ایران نشست و سلسله ساسانیان را بنا نهاد و به یکی از بزرگترین امپراتوری جهان تبدیل شد. او خود را شاهنشاه ایران نامید و بر تخت کیان نشست. گلنار در کنار او به عنوان ملکه و همراه قرار گرفت. او که روزی کنیزکی در دربار اشکانیان بود، اکنون بانوی امپراتوری نوین شده بود. اما از این نقطه داستان گلنار در منابع تاریخی و حتی در شاهنامه فردوسی ناگهان محو می شود. گویی رسالتش انتقال سرمایه مادی و نمادین، افشای راز سرنوشت و یاری رساندن به اردشیر برای فتح تاج و تخت و گشودن دروازه‌های امپراتوری به سوی او بوده است. هنگامی که به داستان عاشقانه اردشیر و گلنار می‌نگریم، آنچه دریافت می‌کنیم نه تنها یک داستان عاشقانه شورانگیز، بلکه یک تصمیم استراتژیک هوشمندانه است. نه تنها عواطف و احساسات را کمرنگ نمی‌کند، بلکه به تصمیمات عمق و پیچیدگی خاصی می‌بخشد. تصمیماتی که حتی در دنیای مدرن میتوان آنها را مورد نظر قرار داد. گلنار، کنیزی که به مقام کلیددار گنجینه شاه رسیده بود، شخصیت هوشمند و فرصت طلب داشت. او در دل قدرت اشکانیان میزیست، اما آینده‌اش نامطمئن. طبق نظریه سرمایه‌گذاری والدینی که رابرت تریورز در سال 1972 ارائه داد، زنانی که سرمایه‌گذاری بیشتری در فرزندان دارند، از نظر زمان، انرژی و منابع در انتخاب شریک خود گزینشی‌تر عمل می‌کنند تا بهترین پتانسیل ژنتیکی و منابع را برای نسل آینده خود تضمین کنند. گلنار با دقت افول سلسله اشکانی را رصد می‌کرد و می‌دانست که سرمایه‌گذاری در این خاندان بنبستی تکاملی است. اردوان پنجم، پادشاه پیر، وارثی حسود و خطرناک به نام بهمن داشت که رقیب بالقوه و تهدید کننده برای فرزندان احتمالی گلنار از این شاه پیر بود و احتمال داشت هیچگاه به جایگاه قدرت نرسند. در مقابل اردشیر نماینده نسل جوان و پر انرژی بود که ادعای تبار هخامنشی داشت و کاریزمای طبیعی، جسارت و جاه طلبی فراوان او در اذهان مردم نشانه‌های فرح ایزدی را تلقی می‌کرد. از منظر روانشناسی تکاملی، زنان در استراتژی‌های جفتیابی بلند مدت به دنبال مردانی هستند که منابع مادی، وضعیت اجتماعی بالاتر و توانایی محافظت از خانواده را داشته باشند و اردشیر دقیقاً این ویژگی‌ها را به نمایش می‌گذاشت. او یک نر آلفای در حال ظهور بود که پتانسیل رهبری و تسلط بر رقبا را داشت. این تصمیم گلنار نه از روی عشق کورکورانه، بلکه از روی محاسبه دقیق منافع بلند مدت صورت گرفت. طبق فرضیه پسر جذاب در زیست شناسی تکاملی، زنان گاهی مردانی را می‌گزینند که صفات برجسته و جذاب دارند تا این ویژگی‌ها را به پسرانشان منتقل کنند و موفقیت تولید مثل آینده را تضمین کنند. گلنار با انتخاب اردشیر این استراتژی را پیاده کرد. جسارت، هوش، کاریزمای او می توانست به فرزندانش منتقل شود و آنها را به جایگاه بالا برساند. در اکثر فرهنگ‌های سنتی انتظار می رود که جنسیت زن نقش منفعل در انتخاب جفت داشته باشد،
ولی گلنار این قاعده را شکست و با جسارت و اعتماد به نفس بالا به سمت اردشیر رفت و خود را معرفی کرد. اردشیر نیز پذیرش گلنار را به عنوان یک محاسبه استراتژیک دید، نه صرفاً عشقی رمانتیک. گلنار برای او یک گنجینه زنده بود که 2 سرمایه بی‌بدیل ارائه می‌داد: اطلاعات محرمانه دربار و دسترسی به خزانه شاه. این اطلاعات پیروزی در جنگ را از یک احتمال به یک قطعیت تبدیل می‌کرد و به او امکان می‌داد تا نقاط ضعف دشمن را شناسایی کند. از منظر نظریه سرمایه‌گذاری والدینی، اردشیر زنی را انتخاب کرد که نشانه‌های کیفیت برتر را نمایش می‌داد. زیبایی او نشانه سلامت فیزیکی و کیفیت ژنتیکی بود. هوش و جسارتش تضمین کننده بقا و موفقیت فرزندان بود و مهمتر از همه وفاداری پر ریسک او که با خیانت به اردوان تمام پل‌های پشت سرش را سوزاند، وفاداری مطلق او به اثبات می‌رساند. آنچه بین گلنار و اردشیر رخ داد در روانشناسی تکاملی به عنوان جفت دزدی، میت پوچینگ شناخته می‌شود. این استراتژی زمانی اتفاق می‌افتد که شخصی شریک شخص دیگری را بدزدد، چرا که از نظرش پتانسیل بالاتر و ویژگی‌های برتر دارد. هر دو طرف در این فرایند ریسک بزرگی می‌کنند. گلنار خطر مرگ به دلیل خیانت را پذیرفت و اردشیر خطر شکست در شورش را. اما پاداش این ریسک عظیم بود: تأسیس یک سلسله جدید و کسب بالاترین جایگاه اجتماعی. موفقیت این جفت دزدی به یک عامل کلیدی وابسته بود: ارزیابی دقیق پتانسیل گلنار. اردشیر جسارت و نبوغ گلنار را دید و او را از اردوان دزدید. اردشیر قدرت رهبری، کاریزما و مشروعیت خونی را از این اتحاد به دست آورد، در حالی که گلنار اطلاعات، سرمایه مالی و دانش عمیق از نقاط ضعف دشمن را فراهم کرد. در ایران باستان گنج شاهی نماد فرح ایزدی و مشروعیت الهی حکومت بود و با بردن این گنج گلنار نه تنها قدرت مادی برای جلب متحدان و پرداخت سپاه را فراهم کرد، بلکه پیام روانی قدرتمندی نیز فرستاد: اشکانیان دیگر قادر به حفاظت از خزانه خود نیستند و مشروعیتشان به پایان رسیده است. پیوند گلنار و اردشیر به سرعت از یک عشق رمانتیک به یک شرکت سیاسی نظامی تبدیل شد که هر دو طرف منابع منحصر به فرد خود را برای هدفی بزرگتر سرمایه گذاری کردند. و اما تحلیل عشق اردشیر و گلنار بر اساس نظریه 6 سبک عشق جان لی 1973. رنگ‌های اصلی با ترکیب شدن با یکدیگر رنگ‌های جدید می‌سازند. جان لی نیز 3 سبک اولیه عشق را هم با هم ترکیب می‌کند و 3 سبک دیگر ایجاد می‌کند. رابطه گلنار و اردشیر فقط یک عشق ساده نیست، بلکه 3 نوع عشق در آن با هم ترکیب شدند که هر کدام نقش مهمی دارند. 1. عشق منطقی، پراگما، ستون اصلی رابطه. این بخش پایه و اساس رابطه بود. گلنار با فکر و حسابگری سراغ اردشیر رفت. او دنبال کسی بود که جوان، جسور، رهبر بالقوه و از تبار شاهان باشد. اردشیر این معیارها را داشت و این انتخاب یک تصمیم عاقلانه و برنامه ریزی شده بود. 2. عشق پرشور، اروس، موتور حرکت رابطه. این همان شور و احساس قوی بود که به رابطه جان داد. همین عشق پرشور باعث شد گلنار جسارت به خرج دهد و با ریسک جانی به سمت اردشیر رود. این شور نیروی محرکی بود که آن دو را به حرکت درآورد، وگرنه همه چیز فقط در حد فکر و محاسبه باقی می‌ماند. 3. عشق فداکارانه، آگاپه، هدف بزرگ. عشق آنها از علاقه شخصی فراتر رفت. هر دو برای یک هدف بزرگتر، تأسیس سلسله ساسانی و تغییر سرنوشت ایران از خود گذشتگی کردند. گلنار جانش را به خطر انداخت و اردشیر همه آینده‌اش را روی این رابطه شرط بست. در نتیجه قدرت این رابطه در ترکیب منطق برای برنامه‌ریزی، شور برای حرکت، فداکاری برای رسیدن به اهداف بزرگتر بود. یک رابطه واقعی می‌تواند هم عاقلانه باشد، هم پرشور و فداکارانه. از طرفی
اردشیر با پذیرفتن گلنار به عنوان همراه همیشگی خود در زندگی یک ریسک بزرگ کرد و اینکه گلنار به پادشاه خود خیانت کرده بود، چرا دوباره نکند؟ اردشیر این ریسک را با محاسبه دقیق پذیرفته بود. اردشیر خیانت گلنار را نشانه بی‌وفایی ذاتی نمی‌دانست، بلکه آن را نشانه خردمندی و تشخیص درست او تفسیر کرد. گلنار نه از روی بی‌صداقتی بلکه به خاطر شناخت پتانسیل برتر اردشیر به او روی آورده بود. اردشیر معتقد بود اگر خود را به عنوان شاهی قدرتمند و شایسته ثابت کند، گلنار دلیلی برای خیانت مجدد نخواهد داشت. او با رفتار قدرتمندانه و کاریزماتیک امنیت روانی و اعتماد متقابل را ایجاد کرد. نبوغ روانشناختی اردشیر نمونه‌ای از ریسک پذیری محاسبه شده و انعطاف شناختی بالای او بود. در حالی که دیگران خیانت گلنار را نشانه بی‌اعتمادی می‌دیدند، او آن را گواهی بر هوش و جسارت او دانست و این نگاه نمونه‌ای از باز تعریف شناختی بود، یعنی تغییر نگرش نسبت به یک رویداد منفی و تبدیل آن به فرصت. در نگاه تاریخی این خیانت یک حرکت استراتژیک بود، نه صرفاً یک خیانت احساسی. گلنار با هدف تغییر سرنوشت ایران و برقراری حکومت جدید دست به این عمل زد و همین باعث شد اردشیر با نگاهی متفاوت به آن بنگرد و آن را نه بی‌وفایی بلکه انتخابی هوشمندانه بداند. گلنار یک الگوی زن یاریگر در تاریخ است. مانند بسیاری دیگر از زنان وقتی همراه خودشون را به قدرت میرسونند، نامشان کم کم از تاریخ حذف می شود. اما چرا؟ حکومت ساسانی دوست داشت مشروعیت اردشیر را به یک حمایت الهی و یا تبار پادشاهی نسبت دهد تا به یک زن. آنها ترجیح می‌دادند قدرت را مردانه و مقدس نشان دهند. این حذف نشان دهنده یک واقعیت تلخ تاریخی تکراری است که بسیاری از زنان تاریخ‌ساز نادیده گرفته می‌شوند. قدرت واقعی زنانی چون گلنار که در هوش استراتژیک یکتا هستند. در داستان عاشقانه گلنار و اردشیر باید شخصیت‌ها را خاکستری در نظر گرفت. ما تاریخ را نه از برای قضاوت‌های اخلاقی بلکه از برای تصمیماتی که افراد در نقاط حساس زندگی خود می‌گیرند می‌خوانیم. اینجا تایید یا عدم تایید رفتار گلنار که خیانت کرده مد نظر نیست. آنچه مد نظر است واقعی است که در پی آن رمزگشایی رفتار آن دیده می شود. اگر به شنیدن داستان‌های عاشقانه ایران باستان علاقه‌مندید و اگر کنجکاو به دانستن تحلیل روانشناختی این داستان‌ها هستید، این کانال را سابسکرایب کنید و ویدیو رو برای دوستانتان ارسال کنید. آگاهی کلید رهایی است. گاهی یک داستان عاشقانه می تواند رمزگشای بسیاری از نادانسته‌های ما باشد. بسیار عالی. تا درود دیگر، بدرود.